رج شماره 27 هستیم و میخوایم شروع کنیم. ما دقیقا مانند رج شماره 26 که بافتیم ما همون کار تکرار میکنیم، با فرق اینکه این زنجیره هایی که ما بین این کارمون هست به جای 2 تا میشه 3 تا و کلا همون پترن تا انتهای کار پیش برده میشه. 3 تا پای بلند برجسته از جلو رو وسطی، سه تا زنجیره، مجدد رو بعدی رو وسطیش 3 تا پای بلند برجسته از جلو، سه تا زنجیره دوباره، رو سومی هم به همین منوال. خب سه تا زنجیره میزنیم و میریم سراغ گل آناناسیمون. با 2 تا پای بلند شروع میکنیم، 2 تا پای بلند برجسته از جلو و مستقیم میریم سراغ کمان ها. یه پای کوتاه، 4 تا زنجیره. خب توی این رد تعداد کمان هامون میشه 5 تا. به همین ترتیب ادامه میدیم. اینم کمان آخر رو. حالا 2 تا پای بلند برجسته انتهایی، سه تا زنجیره میزنیم و 3 شاخه وسطمون رو شروع میکنیم. 3 تا پای بلند برجسته از جلو، 3 تا زنجیره و ادامه ماجرا. این کارمون به این صورت در اومد توی رج شماره 27. تا انتها میرسیم به انتهای کار و میخوایم رج شماره 28 رو با یکم تفاوت شروع کنیم. رو همون اولین پایه که هستیم یه زنجیره، یه پای بلند برجسته از جلو میزنیم. اینجا یه زنجیره دیگه میزنیم. الان دوباره رو پایه وسطی یه پای بلند برجسته از جلو دیگه میزنیم، یه زنجیره، دوباره رو پایه همون پایه وسطی یه دونه دیگه تکرار میکنیم. پای بلند برجسته از جلو، یه زنجیره، روی سومی هم یه پای بلند برجسته از جلو. خب 3 تا زنجیره میزنیم. همین رو تکرار میکنیم برای هر 2 تا شاخه بعدی. یه پای بلند برجسته از جلو، یه زنجیره، دوباره رو دومی یکی دیگه، یه زنجیره، دوباره روی همون یه پای بلند دیگه. یه زنجیره، روی پایه سوم هم یه پای بلند برجسته از جلو میزنیم. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و کار رو تکرار میکنیم به همین ترتیب. یه دونه، یه زنجیره، اینجا یه پایه، دوباره یه زنجیره دیگه واقعا کار تکرار هستش. یه پایه بلند برجسته روی وسطی، دوباره یه زنجیره و یه پای بلند برجسته در سومی. کار به این صورت در میاد. 3 تا کار تکراری رو 3 شاخه.
3 تا زنجیره میزنیم و میریم سراغ بافت آناناسیمون. با این 2 تا پایه برجسته شروع میکنیم و کمان ها رو هم میزنیم که توی این رج کمانامون باید بشه 4 تا. بعد از اینکه کمان ها رو زدیم، قسمت انتهایی آناناسیمون که با اون 2 تا پایه هست رو هم تکرار میکنیم. و بعد از اون با 3 زنجیره میریم سراغ بافتای اون شاخه‌های وسطی. 3 تا. می‌بینید رو اولی یه دونه پای بلند برجسته از جلو، یه زنجیره، رو دومی یه پای بلند برجسته از جلو، یه زنجیره، دوباره روی همون دومی یه پای بلند دیگه برجسته از جلو، یه دونه زنجیره و رو سومی هم یکی دیگه. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم و تکرار ماجرا. کارمون به این صورت در میاد. توی رج شماره 28 این کار تا انتهای رج تکرار میکنیم. میرسیم به انتهای کار و رج شماره 29 رو میخوایم شروع بکنیم. خب برای رج شماره 29 روی همون اولین پایه یه دونه پای بلند برجسته از جلو میبافیم. یه دونه زنجیره، دوباره روی پایه دوم یه پای بلند برجسته از جلوی دیگه میبافیم. یه زنجیره میزنیم، یه بافت ذرتی تو اون فضای تک زنجیره وسط میبافیم. بافت ذرتی 5 تا پای بلند. اولی و آخری رو به هم وصل میکنیم و تک زنجیرش رو میزنیم. خب حالا یه زنجیره میزنیم و کار رو تکرار میکنیم. پای بلند برجسته از جلو، یه دونه زنجیره و پای بلند برجسته از جلوی بعدی. این کارمون به این صورت در میاد. 3 تا زنجیره میزنیم و همین کار رو تکرار میکنیم روی شاخه وسطی. یه زنجیره و بافت ذرتی با 5 تا پایه بلند. پنجمی رو هم زدیم. خب به این صورت بافت ذرتیمون رو تکمیل میکنیم و یه زنجیره و میریم سراغ بعدی. دوباره 3 تا زنجیره میزنیم. ببخشید، یه زنجیره میزنیم، یه پای بلند، دوباره یه زنجیره، یه پای بلند برجسته از جلوی دیگه. حالا 3 تا زنجیره میزنیم. خب میریم این قسمت رو هم انجام میدیم. سومی رو هم که بافتیم، حالا دوباره 3 تا زنجیره میزنیم اینجا. این کار به این صورت در میاد. 3 تا زنجیره میزنیم و میریم سراغ بافت آناناسیمون.
2 پایه بلند اولش رو به صورت برجسته از جلو میبافیم. میریم سراغ کمان ها که توی این رنج 3 تا کمان باید داشته باشیم. بعد از 3 تا کمان دوباره بافت 2 پایه انتهایی گل آناناسی رو میریم به صورت پای بلند برجسته از جلو. و با 3 زنجیره دوباره مثل ابتدای رنج دوباره شروع میکنیم به بافت مربوط به هر کدوم از این شاخه ها. خب اینم از رنج شماره 29 ما که این پترن ها کاملا ساده است و تکرارشون هر رنج باعث میشه که بیشتر یاد بگیریم، تو ذهنمون بمونه. تا انتهای کار میریم. حالا رنج شماره 30 از اون رنجایی هستش که باید پدال توش زده بشه. همون ابتدای رنج هستیم، یه دونه پای بلند برجسته از جلو روی همین این اولین پایه میریم. خب یه دونه زنجیره میزنیم دور تا دور این. الان باید پدال بزنیم. چه جوری؟ روی اولین پایه‌ای که اینجا داریم پیش روی یه دونه پای بلند میزنیم. تو این فضای یک زنجیره‌ای 2 تا پایه بلند میزنیم. پس تا اینجا شد 3 تا پای بلند. یه دونه پای بلند برجسته از جلو روی بافت ذرتی میزنیم. تو فاصله بعدی دوباره 2 تا پای بلند. روی پایه بعدی هم یه دونه پای بلند. تا اینجا دقیقا شد 7 تا پایه بلند داریم. حالا باید بریم روی پای بلند رنج قبلمون اینجا یه دونه پایه بلند ببافیم. این شد یه پایه بلند. دوباره یه پایه متوسط، دقیقا مثل پدال دفعه قبله. 2 تا پایه کوتاه. ادامه میدیم میریم روی یه رنج قبل تر، یه پایه دقیقا پایه زیریش تو رنج قبل اینجا. خب همینجا الان 4 تا پایه کوتاه میبافیم. 4 تا پایه کوتاه. کار رو میچرخونیم و روی پایه مقابلش توی همون رنج 4 تا پایه کوتاه میزنیم. میریم یه رنج بالاتر روی پایه ادامه کار 2 تا پایه کوتاه، یه دونه پایه متوسط و یه دونه پایه بلند. خب اون 7 تا پایه بلندی که توی رنج عادیمون داشتیم میبافتیم الان میریم وصل میکنیم روی اولیش با یه دونه بست. حالا همون جایی که هستم میبینید چقدر کار شیک در میاد اینجا. به به لذت میبرم. حالا یه زنجیره میزنم و یه دونه پای کوتاه روی اما اولین پایه. رو بعدی هم یه پای کوتاه، بعدی هم دوباره یه پای کوتاه. پای کوتاه 4م که میزنم باید بعدش یه دونه پیکوت 3 تایی برم اینجا. 1 2 3 و وصل میکنیم به ابتداش. دوباره 3 تا پایه کوتاه دیگه جلوی رو دارم، اون رو هم میزنم.
بعد از پای کوتاه سوم یه بسته برجسته از پشت باید به اولین پای بلندی که ابتدای پدالمون داشتیم بزنیم، به خاطر اینکه گوشه پدالمون به صورت نوک‌تیز در بیاد و برجسته بشه. خیلی مهمه این به این صورت. خب پدال رو که زدیم دوباره میام یه زنجیره میزنیم و روی این پایه آخری هم یه پای بلند برجسته از جلو میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم و دوباره قسمت وسط رو هم به همین منوال تکرار میکنیم، یعنی روی اولی یه دونه پای بلند برجسته میزنیم، یه زنجیره میزنیم و میریم سراغ پدالمون که با اون 7 تا پایه بلند شروع میشه. کار به این صورت در میاد. توی هر کدوم از شاخه ها یه دونه پدال میخوره. بعد میره سراغ بافت وسط. خب 3 تا پدال رو من بافتم به این صورت، بینشون هم 3 تا زنجیره دارم. حالا 3 تا زنجیره رو اینجا میزنیم و بافت گل آناناس هم رو شروع میکنم با این 2 تا پایه معروف. 2 تا پایه بلند برجسته از جلو و بعد هم کمان ها که توی این رنج کمان هامون تعدادش میشه 2 تا. به این صورت یکی، اینم دومین کمان و 2 پایه انتهایی گل آناناسیمون. و با 3 زنجیره دوباره میریم بافت اولین شاخه کار وسط رو شروع میکنیم. اینجا یه پای بلند میزنیم برجسته جلو، با یه زنجیره بافت پدالمون رو شروع میکنیم. خب اینم از رنج شماره 30 ما که فوق العاده زیباست.